این کار هنریتون روی روش زندگیتون چه تأثیر گذاشته؟ زندگی من در واقع همینه، یعنی زندگی من همش کاریکاتور، طرح، زیبایی، ایده است. من تو این کمودا پر از ایده است، یعنی اگه من نمیرم تا 100 سالگی ایده دارم. ایده پیدا کردن خودش مشکل بزرگیه، همه ایده ندارن. من موندم که چجوری این ایده ها رو اجرا بکنم. یکی از عللی که در واقع اینقدر نمایشگاه میذارم، میبینم این ایده ها حیفه، باز به دست مردم برسه. در وهله اول این کار حال منو خوب میکنه، بهتر بگیم منو جوان میکنه. ممکنه الان شما شاید ظاهر من خیلی شکسته باشه، ولی در واقع توی من یک آدم جوانی زندگی میکنه. فکرم خیلی جوونه. اینکه آدم بتونه در سنین بالا خیلی جوان فکر بکنه خودش نعمتیه. این کار برای من در واقع یک نوع باتری، نوع انرژیزاست، یعنی به من انرژی میده و بازتابش بین مردم، مخصوصا جوانها، باعث میشه که من ادامه بدم. ولی با تمام این احوال تو آدمی هستی که خب معروف هستی، پرکار هستی و شب و روز زحمت میکشی، فکر میکنی، ولی اون بازدهی که باید در واقع این کار داشته باشه از نظر مالی طوری بازده آنچنانی نداره. به دلیل اینکه اگر بازده آنچنانی داشت من دیگه شاید این کارا رو انجام نمیدادم، چون اگه راحت بودم و مرفه بودم دیگه قصه‌ای نداشتم و کاری نمیکردم. بنابراین این از اون نظرم جالبه که به هر حال این احتیاج است که باعث میشه آدم کار بکنه. شما وقت کاراتون ظاهراً توی مثلا کافه، یه فضای عمومی بیشتر در اونجا اتفاق میفته. این میشه توضیح بدین که اونجا چه اتفاق میفته که اینجا اتفاق نمیفته؟ من از 14 سالگی به هر حال میرفتم کافه و جایی که با خودم تنها هستم برای من مثل یک دفتر کاره، دفتر کاری که در واقع بابتش پولی نمیپردازم، جاییست که با مردم در ارتباط هستم، مرتب مردم میان و میرن. شما اگه در یک جای دربسته باشید هیچ اتفاقی نمیفته. خیلی رابطه های کاری من در همین کافه ها اتفاق افتاده. یا مثلا در اون 22 سالی که من در آلمان بودم یه کافه‌ای بود که من 22 سال میرفتم اونجا و اونجا یه جای مخصوص داشتم. یا مثلا خود صاحب کافه چندین و چند طرح از من خریده بود و به کافهش زده بود و با همه افتخار میکرد که مال ایشونه. یا چند تا تیم بزرگ تلویزیونی اومدن توی اون کافه، مثلا آنتن 2 فرانسه، آنتن 5 و دویچه وله از آلمان، اینا از من فیلمایی گرفتن که خب اون صاحب کافه اگه من اینجا نمیرفتم اصلا اتفاقی براش نمیافتاد، هیچ کس نمیدونست اونجا یه همچین کافه‌ای هست. میشه رابطه بین خیال و خلاقیت توضیح بدید؟ خب خیال یکی از همون مواد ماتریال‌های اصلی خلاقیته، یعنی اصلا خلاقیت از خیال میاد. وقتی که آدم بتونه اون خیال‌های خلاقانه‌شو در واقع بتونه اجرا بکنه و
روی یک کاغذ بذاره و به بینندش بده، این خودش به نظر من یک کیمیاگریه. یعنی شما یک ورق کاغذ معمولی رو تبدیل میکنید به کیمیا. چرا؟ برای اینکه اون کاغذ ممکنه یه طرحی روش باشه، حالا نمیگم مال من، ممکنه مثلا مال پیکاسو باشه، همون کاغذه، یا مثلا 10 میلیون دلار قیمتش. جذابیت این کارم در همینه که شما از هیچ یک چیزی به وجود میارید و یکی از معانی هنر هم همینه که شما از هیچ یه چیزی به وجود بیارید و این اونجاست که میگن یارو خلاقه. میشه نظرتون راجع به حراجی تهران بگید؟ هنر در واقع حراج نیست. هنره. حراج در واقع اون مسائل بیزنسی و مالیه که خب بعضی از هنرمندان هستن که خب از نظر مالی پول چندانی ندارن، خیلی خوشحال میشن که مثلا در این حراجا شرکت کنن و پولی به دست بیارن. ولی اگر قرار باشه که آدم فقط برای این بشینه کار بکنه که مبادا مثلا من ببرم اونجا، شاید ببرم، شاید برنده بشم، برای اینجور کار کردن خیلی بده. یعنی آدم باید اول هنرمند باشه، کار خوب بره، بعد خودش اتوماتیک به حراج میره. ولی الان تو ایران اینجوری شده یه عده میشینن کار میکنن فقط به عشق این که بره تو این اکسپو، به عشق این که بره توی دبی بره. این درست نیست به نظر من. توی بقیه هنرها، رشته هنری مثل فیلم، موسیقی، رمان، شعر، با اونا چه ارتباطی دارید؟ من البته اینقدر شیفته این کار و غرق این کار هستم نمیرسم کتاب بخونم. من کتاب که میخونم 3-4 ورق میخونم یا ذهنم میره تو اون دنیای زیبای خودم. در واقع خود من یه مؤلف هستم، خود من یه شاعرم، خود من یه نویسندم. درسته که شکلش فرق میکنه ولی اینها همونا هستن و من یک چیزی که در من هست سعی میکنم که تحت تاثیر هنرمندا یا نوشته هاشون واقع نشم، چون اونا رو کار من تاثیر میذارم. من خودم یه تاثیر گذارم، ولی من عاشق سینما بودم، یعنی عاشق سینما هستم. من بهترین فیلم های دنیا رو از قدیم دیدم. من عاشق فلینی هستم، عاشق پازولینی هستم، عاشق دسیکو هستم، عاشق مارچلو هستم. من این فیلم ها بهم ایده داده. مثلا فیلم فارنهایت اینقدر رو من تأثیر گذاشت که اصلا کارم عوض شد. اونجا یه شخصی هست که در واقع یک سیبی رو باز میزنه. اون سیب سمبل میوه ممنوعه است و این میوه ممنوعه تو فیلم های فارنهایت کتاب بود. کسانی که کتاب میخوندن اینا رو دستگیر میکردن، کتاباشون رو آتیش میزنن. یعنی این یه جوهر اولیه شد برای طنز روشنفکری من. یا مثلا فیلم پرتغال کوکی، یا مثلا فیلم همین اودیسه 2000، اینا خیلی روی من تاثیر، کارم تاثیر گذاشت و سینما در نوعی خود همین کارهای منه. مثلا من یه سری کار کردم به نام داستانهای دیدنی که هر کدوم اینا یک فیلم کوتاهه، یک فیلم زیبای انیمیشنه که در واقع به جای فیلم به کاغذ اجرا شده. هنر در دنیا به نظر من به اواخر خودش رسیده، یعنی حرفی دیگه برای گفتن نداره. یکی از دلایل اینکه گالری ها در اروپا و امریکا خلوت هستن همینه، چون تمام اینا رو پشت سر گذاشتن. در پاریس که بودم خیلی از گالری ها خالی بودن، تنها جایی که شلوغ بود خب موزه ها بودن که صف بسته بودن، خودم به خاطر اون استادان بزرگی که اونجا هستن. ولی چون کار تازه‌ای نمیشه
در واقع هنر رسیده به یک جایی که نقطه آغاز یک چیز جدیده، منتها اون آغاز جدید رو ما نمیدونیم چیه. مثل میمونه که در زمان مثلا فرض کنید لئوناردو، آقای پیکاسو بیاد بگه مثلا من اینو کشیدم، خب اون موقع همه میگفتن این یارو دیوونه است. الانم اگر کسی همچین کاری بکنه، یهو بیاد کار جدید انجام بده، کسی قبول نمیکنه. ولی دنیا در آستانه یک تحوله، با این ابزار نوین، با این رسانه های جمعی جدید، با این چیدمان هایی که میشه و این ویدیو آرت ها، آغاز و شروع یک هنر جدیده.